رتل القرآن ترتيلا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلسلة شرح كتاب الرعاية لقب أبدأ عمره امروز إن شاء الله تعالى بمعرفة مجرم نقول وبالله توفيق. قال مؤلف الكتاب أبو مكي بن أبي طالب قيسي رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلوم في دارين آمين. 17 أبدأهم الحروف الهوائية، حروف هوائية، وهي أيضا حروف المد واللين المتقدمة أو متقدمة الذكر. هی همچنان حروف مد و لین است که پیش ذکرش گذشت. المتقدمة الذکر یعنی پیش گذشت، به این معنی که پیش گذشته. در او صحبت کردیم در درس گذشته. و اینما سمیت بالهوائیه، ایره چرا مسمى به هوایی کردین حروف را؟ حتی ابن جزری هم گفت در مقدمه اشاره کرده است که فالف الجوف و اختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، حروف هوائي لأنهن نسبنا إلى الهواء، بخاطر که منسوب به چه هستند؟ هوا هستند، تا که هوا در ششا است و نمقدر به درازه کشیده میشه. لأن كل واحدة منهن تهوي عند اللفظ بها في الفم، یعنی هر کدام از اینها در داخل دهان یعنی سر میگیره به این معنی. فهمیده شد؟ یعنی مخرج معین نداره که از اینی منطقه، یعنی در از جوف در کل فضای داخلی دهان از همین نطق میشه. فعمدة خروجها او فعمدة خروجها في هواء الفم، در اغلب خروج ازی در هوای دهان میباشه. قالوا في إنا، این کلش از کجا نطق میشه؟ از هوا، از فضای داخلی دهان، و این به می خاطر حروف هوایی میگه. لأنه تهوي عند اللفظ بها في اللفم. و اصل ذلك، اصل ازی الف است، واو است، یا است. ضارعت الالف في ذلك، ضارعت یعنی شابهت، مضارع مشابه میگه. والالف امکن في هواء الفم، یعنی الف خوب متمکن تر از در هوای فم، یعنی از دو تا حرف کرده، یعنی خوب هوایی است نسبت به واو یا الف، هوایی تر است. عند خروجها من الواو والياء، اذ میگه بخاطر که لا يعتمد اللسان عند النطق بها على موضع من الفم، بخاطر که در یک جای معین تکیه نداره. المطلب جو فضای داخلی ده، فضای داخلی ده هم کلان است، از کدام منطقه؟ صحیح شد؟ الا ترى، آیا میگه نمیبینی ان النطق بهذه الحروف انما هو فتح الفم، بخاطر که نطق به حروف باز کردن چی است؟ دهن است. او ضمت لصوت ممتد، یا ضمز به صوت ممتد، و غیر ممتد حتى ينقطع مخرجه في الفلق، في الحلق، تا که به حلق، تا این منطقه فضای داخلی دهن میشه قطع میشه. به می خاطر حروف را حروف چی میگن؟ حروف الهوایی. و اصل ذلك الالف، و اصل ازی الف است، به خاطر که گفت منجا اشاره هست. ابن جزری گفت که فالف الجوف و اختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، این حروف مد به خاطر می که قابلیت تامتیت و کش کردن دهی. حروف الهوایی به خاطر که تا که هوا در شش هاست این میتونی به درازا بکشن، ولی که نقدر نمیکشید دیگه. در قرآن خود اندازه داره. حالا من نمیشه که مد شروع کنم تا که در ششم هواست عزیز تا چاره یا یعقوب مد کش کنم، امکان نداره. فهمیده شد؟ تو به خود اندازه داره، میشه شرکت زیاد حق نداریم در قرآن کریم. فهمیده شد؟ الثامن عشر لقب اجدام الحروف الخفیه، حروف چی؟ خفی. خفی مشابه همس است. همس و خفا کلمات مترادف است.
اما معنایش یکی است. الخفیه و هی اربعه. ببینیم که در کدام حروفه. الهاء و حروف المد واللین المتقدمه ذکری. چقدر زیبا گفته. یعنی حرف ها و حروف مد و لینی که قبل ذکر شده است که حروف سیگانه مد است که در کلمه نوحی ها ایسی حرف شد و خوف صیف. فهمیده شد؟ و نمو حرف واویه که ساکن ما قبلش کسره و یا ساکن ما قبلش کسره و ساکن ما قبلش ضمه حرف مد شد. الف معلوم است که همه ساکن از ما قبلش چی می باشه؟ ولین که واویه ساکن ما قبلش فتحه. دیگه ایره به خاطر خفی میگن، اینا لنجا میگه و انما سمیت بالخفیه. ایره چرا مسمى به خفی ساختن؟ لانها تخفى في اللفظ اذا اندرجت بعد حرف قبلها. انما لفظها في هذا خفي بين حرفين او بعد حرف. میگه لانها تخفى في اللفظ اذا اندرجت بعد حروف قبلها، یعنی مخفا اخفا میشوه، یعنی پت میشوه. به معنی که ضعیف هستند اذا اندرجت بعد حرف قبلها. اگر مندرج شد یعنی به معنی که در ردیف دیگه حروف قرار گرفت احیانا چی میشوه؟ یعنی گم میشوه، اخفا میشوه. انما لفظها فی هذا خفی بین حرفین، یعنی بین دو حرف صدایش چی میشه؟ خفیف میشه. که ازی مثال زندهش در لین است. مثال میگم لینه. چرا لین میگه؟ که بگه به نرمی نطق شوه. به خاطر که این صفت چی است؟ خفی. صفت چی است؟ خفی. او بعد حرف او حروف هوا بعد یک حرف، یا مثلا خفی بین حرفین او بعد حرف، بعد از دو حرف یا یک حرف، او حروف هوا، حروف هوایی. ولخفاء الهاء قووها بالزوائد، قووها بالزوائد. اگر فکرتان باشه در روز گذشته خدمت شما عرض کردم که خاصتا در حرف ها لین و نرمی حروف مد و حروف لین را فهمیدیم که در او شکی نیست که حروف چی هستن؟ ضعیف هستن. نه یعنی لتهوی فی الاوتاه و فی الفم. فهمیده شد؟ دیگه حرف ها به خاطر ضعیف بودنش ایره به زوائد چی کردین؟ قوی ساختین. علی ما تقدم ذکر که پیش گذشت. ولی خفاء الهاء به خاطر ضعیف بودن و خفا و پوتی حرف ها جاز لبعض العربی ان يحذف الواو بعد الها، که جایز است برای بعض عرب که حذف بکنه واو را بعد از ها. اذا کان قبل الهاء ساکن، قبل از ها چی باشه؟ ساکن باشه. و ان يحذف الياء بعد الها، که حذف بکنه ها را یا را بعد از ها، قبل از اینکه چی باشه؟ ساکن باشه. اگر فکرتان باشه درس گذشته خدمت شما هست که گفتم که وقتی که میگم که بهی، فهمیده شد؟ بهی لهو، مثال میگم لهو ما فی السماوات، لهو ما. این چرا این به زواید ها را به واو تبدیل میکنیم یا ها را به یا تبدیل میکنیم؟ به خاطر این صفت خفایی که در حرف ها هست. میگه بسیار ضعیف است، به او خاطر این قوی ساختین به زواید. این صفت در چی است؟ در حرف دیگه. در توجیه قرائات که ابن کثیر مکی این 4 حالت داره. اینها در قرآن کریم چند حالت داره؟ بین دو متحرک واقع، خودش هم متحرک، خودش بین دو ساکن واقع میشه، ساکن و متحرک، متحرک و ساکن. فهمیده شد؟ ولم یصلها مضمر قبل ساکن. مثال میگیم که له الملک، له قبل از چی واقع شده؟ قبل ساکن واقع شده. له کس نمیگه. قبل ساکن که واقع شده کل قرآی را چی میکنه؟ صله نمیکنه، عدم صله است. ولم یصلها مضمر قبل ساکن، هیچ کس صله نکرده. و ما قبله تحریک للکل وصله. قبل از چی باشه؟ متحرک باشه و کل قرآ را سلام میکنه. مثل له ما فی السماوات، بهی این کلش چی میکنن؟ صلهش میکنن. و ما قبله تحریک للکل والصله. دو حالت. و ما قبله تسکین لابن کثیرهم،
یک حالت بین دو ساکن هم که واقع میشه، فیه القرآن، فی ساکن شده، هل اینجا مکسله نمیکنه. چند حالت شد؟ 3 حالت. چهارمش که بعد از ساکن قبل از متحرک واقع شد، مثل فیه هدا، فیه هدا قبل از ها چیه؟ ساکن آمده. و ما قبله تسکین لابن کثیر، ابن کثیر بازی رساله میکنه که در فیه مهانا، حفظ امرش موافقت سوره فرقان نه، میخونه که فیه مهانا، اما دیگه قرآن صله نمیکنه. و در توجیهش ابن کثیر مثال میگه فاجتباه ربه فجعله من الصالحین، ذلك الكتاب لا ریب فیه هدى للمتقین. فهمیده شد؟ و در توضیح گفتم به خاطری که حرف ها حرف ضعیف است، صفت خفاز داشت، اگر متوجهش نشیم یخفا، یعنی گم میشه. فهمیدین؟ مثل که نون را اخفا میکنه، نمیزنه این، مثل اظهار میکنه این کن، نه؟ احسنتم. ولا تتحرك ابدا ولا تتغير حركه ما قبلها الف میگه. ولا يعتمد اللسان عند خروجها على عضو من اعضاء الفم، هیچ عضو از اعضای فم تکیه نمیزن در وقت نطق بگیم که الف از اینجا نطق میشه، فقط تقدیری میگن که از این منطقه نطق میشه. انما تخرج من هواء الفم حتى ينقطع النفس والصوت في اخر الحلق، تا که صدا و هوا در آخر حلق چی میشه؟ منقطع میشه قدم. ولذلك بمی خاطر نسبت فی المخرج الى الحلق، در بعض روایات منصوب به چی شده؟ به حروف حلق. بعضها که میگن حروف مد از جوف نطق میشه، میگن الف از اونجا ادا میشه و دیگه حروف از مخرج اصلیش، مثل امام شاطبی رحمه الله. فهمیده شد؟ فهي خفية في اللفظ، يعني خفيفة از اللفظ، ولذلك لا تكون الا متصلة بما قبلها، همیش متصل به ما قبلش است، همیش چیست؟ متصل به ما، ولا تختلف حرکت ما قبلها، او حرکت ما قبلش هم تغییر نمیکنه، هیچ وقت از الف پیش ضمه و کسره نمیه، همیش چی میه قبل از الف؟ زبان. ولا تكون الا ساکنه، نمی باشه مگر چی؟ ساکن. وقد ذكر بعض العلماء ان في الهمزه خفاء يسيرا، بعض علماء ذکر کردن که در همزه خفای بسیار اندک است، یسیر یعنی اندک. وكذلك النون الساکنه فيها ايضا، همچنان در نون ساکن خفا است. المهم یعنی حروف را که ذکر کردیم خلاصه امر که واو یا که حروف لین باشه یا مد، و الف خو معلوم است که همیشه حرف چی باشه؟ حرف مد است. در یک صفتی که شما در دیگه کتابا نخوانده بودی خفا بود که مراد از خفا یعنی ضعیف است در نطق، چی است؟ که متعلق به هواست، یعنی یک چیزی که متعلق به هوا باشه میگه فلان، اگه فکرت باشه ما دیگه میگه فلان هم هوایی است. هوایی را چرا میگم فلان هوایی است؟ یعنی یک کسی که با ثبات و با قوت چیز نکنه میگه هوایی است، یعنی کسی ما متوجه نمیشه یک جبه چپا میکنه، نه بازی رو میگن که روشنایی است، و به خاطر از این میگن که زیر حرج واقع نشه. روشنایی اصلا معنیش است که یعنی تو چشمایت میبینه، یعنی شوخ نبود روشنایی است، یعنی چرا ایره چپا کرده از این باب است، از اون باب نیست که هوا چپا کردین جای ترک روشنایی است. فهمیده شد؟ دیگه این به خاطر هوایی میگن که یعنی تکیه قوی نداره بالا، مثلا یک کسی میگه هوایی کار است ای انجام نمیده، این حروف هم چرا ایره هوایی میگن که یعنی مخرج تقدید داره، تعیین نیست، تحدید نیست، به او خاطر میگن هوایی. یعنی گفت که اگه فکرتان باشه اینجا ناظم گفت که اللهم صل علی محمد، گفت ولا يعتمد اللسان عند خروجها على عضو من اعضاء الفم، یعنی به یک عضو از اعضای دهن تکیه نداره. فهمید انشاءالله ایره؟ التاسع عشر لقب 19 حروف العله، حروف چی؟ علت. و هی 4، حروف علت اینجا 4 تا، در حالی که حروف علت چند تاست؟ ما چند تاش خوانده بودیم؟ ببینیم. و هی 4 الهمزه و حروف المد و اللین الثلاثه المتقدمه الذکر، خوی لین هم داخل کرده است.
و انما سمیت بحروف العله، چرا میگم مسمى به حروف علت شده؟ لان تغییر والعلة والانقلاب لا يكون في جميع كلام العرب الا في احدهما او في احدهم او في احدهم او في احدهن. فهمیده شد؟ حروف المد واللين الثلاثة المتقدمة الذكر ایسی حرف شد. و انما سمیت بحروف العله، الى چرا مسمى به حروف علت کردن؟ لان التغییر والعلة تغییر علت، چیزی را که تغییر میتیم علال والانقلاب تغییر کلی لا يكون نمی باشه فی جمیع کلام العرب، در کل کلام عرب نمی باشه الا فی احدها، مگر در یکی از اینمی حروفی را گذاریم. تعتل الياء والواو، یعنی معتل میشه، تغییر میکنه واو و یا، فتنقلبان الفا، یک دفعه به الف تبدیل میشه، و همزه مره یک دفعه به همزه، نحو کالا و قالا و سقاء و دعاء. ای ابحاث علم صرف است، این زیاد داخل نمیشه در اینجا، مقصد شما در کل بفهمه که حروف علت چرا الى حروف علت میگه. و تنقلب الهمزه یا ان مرتين، یک دفعه به یا تبدیل میشه، واو مره یک دفعه واو، و الفا مره یک دفعه به چی؟ الف. فتقول راس راس، مؤمن مومن، و بئر بیر. اینیش ما کار داریم در قرائت که ان شاء الله تعالی یک روز شما رو ببینیم قرائت حاشیه خوانده راستی. فهمیده شد؟ راس راس، مؤمن مومن، بئر بیر، ذئب ذئب، فاکله الذئب. یعنی ابدالات تغییرات کاملا در اینمی حروف میاد. وقد ادخل قوم في هذه الحروف الهاء، یک گروه دیگه ها را در داخل کردین، لانها تنقلب همزه فی ما، بخاطر که منقلب میشه همزش در چی؟ یعنی لانها تنقلب همزه فی ما، در ما به چی تبدیل میشه؟ به همزه. ما و ایهات، لان اصل ما و هیهات و شبهه و مثل از دیگه مثال ها دیگه. در کل حروف علت را به خاطر حروف علت میگن که یک علت یا یک اصلا علت یک مریضی را میگن، میگه فلان علیل است یعنی مریض است. مثل که مریضی یک مشکل را بر انسان پیدا میکنه، اگر عافان الله طولانی شه و مثلا یک انسان از بین میبره، این همونطور یه حروف علت و الف و یا که در او بعض قوم ها هم داخل کردن به خاطر تغییراتش، و حروف لین را که یه حروف علت چراست؟ وقتی که در مقابل اعداد جزم واقع میشه و حذف میشه. مثلا ما میگم در عربی که یسعا، اونجا الف از منقلب از یا، فهمیده شد؟ وقتی که لام داخل کردیم چی میگم؟ لم یسعا، لم یسعا، لم یسعا، یا چی شد؟ حذف شد. فهمیده شد؟ یعنی مثال ادعو است، نه؟ ده فعل امر لم، یعنی یدعو، لم یدعو اصلش لم یدعوز، و اگر حرف صحیح باشه آخرش جزم میکنه. مثال میگیم که لم یلیدو است، نه؟ یلیدو، لم که بالاش داخلش چی میکنه؟ لم یلید، آخرش چی میکنه؟ جزم میکنه. اما اگر آخرش حرف علت باشه چیش میکنه؟ حذفش میکنه. و اینمی علتی به می خاطر حروف علت میگن که در مقابل اعداد جزم چی میشه؟ از بین میره. دیگه در تراث زبان فارسی علمایی که خدمات را انجام دادن میگن که هر کی را درد رسد ناچار گوید وای وای، و الف یا از حروف علت به می خاطر است. و در مجال تجویدی را به حروف مد مشهور است که ناظم رحمه الله اینی که اجازه کرده مؤلف کتاب، به خاطر از اینکه ما در کل با حروف و القابش و کیفیت نطقش که الله سبحانه و تعالی این طبیعت را در این خلق کرده در این حروف تا با این آشنایی پیدا بکنیم. حروف علت را خوش شناختین؟ احسنتم. و اینمی حروف اگر فکرتان باشه احیانا در نطقی که ما کلمات را نطق میکنیم حذف میشه. وقتی که دو ساکن مثل فی الارض است، نه؟ از ما استاد فی الارض یا را نطق نمیکنم، اگه استاد میگم فی، صحیح شد؟ نه؟ فی. وقتی که واسطش کردم میگم چی؟ فی الارض، یا را حذف کردم.
یعنی در بس اوقات بس جایا یه حذف میشه. فهمیده شد؟ مثال لکن هو الله ربی، لکن هو الله ربی اگه استاد شدی چطور میگی؟ ولا انا عابد استاد میشی میگی؟ فهمیده شد؟ این همی حروف هست که در قرآن کریم که واو الف و یاس یه حذف میشوه و در اون لام هم بعضها داخل کردیم به نام والی که میگن نه والی، یعنی این حروف حذف میشه به خاطر که اون لام را به اعتبار لام شمسی و قمری که اگر مثال قبل از حروف شمسی واقع میشوه او را ادغام میکنی دیگه، به این معنا که یعنی نطقش نمیکنی، به او اساس او را کارش داخل ساختین که بعضی اوقات نطق نمیشه به اعتبار از این، مثل که در فی الارض فی الارض نمیگم نه، فی الارض که از گفته نگفتیم نه، به می خاطر را حروف علت میگه. دلایلش فهمیدین؟ بس است. هذا وبالله التوفيق وصلى الله تعالى على محمد وعلى اله وصحبه. رتل القرآن ترتيلا